زندگی نو. درامه رادیویی BBC. حمیده با تأثر به زرمینه گفت که فهیم پسر شاپیره سخت مریض بوده و در کلینیک بستر است. زرمینه برای بهبودی صحت فهیم دعا کرده و از حمیده خواست تا پریشانی و تأثر را از خود دور کند. از سوی دیگر سمندر به دامنه تپه آمده و بسیار وارخطاست. بیایید بشنویم که قصه از چه قرار است. شمس چشمای دوا کن. چرا چور نمیخوری؟ وای خدا البته مرده. حالا چی خود شد؟ من چی کنم؟ یا الله خیر. امید شمس چی شده؟ چرا بیهوشی به گوش زمین افتاده؟ صدایی که ما شنیدیم از چی بود؟ خلیفه سمندر خوب شد که تو آمدی. اینجا یک ماین انفجار کرد. گوسفند دبلق شمس مرد. حالا خودش هیچ شور نمیخوره. خیلی خلاص است. شمس خدا نکنه حتما زوف کده. ما که می صدای انفجار شنیدم سون خاکباد روان شدم. در دل میگشت که کدام گپ شده. خیلی کرد شمس حبیبی چی شده؟ راستی مرده یا با گفته خودت زوف کده؟ خیر است تشویش نکو. مال نبضش میبینم که کار میکنه یا نه. این خوی حرکت نمیکنه. باش تو که دست روی گردنش بانم. رگ گردنش میپره. شکر زنده است. راست میگی خلیفه سمندر. اگه زنده است چرا بیهوش در زمین افتیده؟ هرچی صداش کردم جواب نداد. تو باش که زخمیام نشده که بگویی از بدی از او زوف کده. خو خیر دیگه یگان تو کم دل می باشه. حتما از صدای انفجار زیاد ترسیده و بیهوش شده. گپ در کم دلی نیست. اگه ما نزدیک می بودم همین رقم شاید زوف میکدم و در روی زمین مفتادم. چی نزدیک بود؟ تو و شمس خو یک جای بودین. خیلی تو چرا زوف نکدی و جور تیار استی؟ خودت خو میفهمی که جای مین ها معلوم دار است. گوسفند شمس طرف جای مین رفت. او هم بارخطا از پشتش دوید که دمشه بگیره. یک کرت انفجار شد خاکباد شد. خو خیلی گپ از این قرار بوده. تو خو میفهمیدی که اونجا مین است. چرا رفیقت از رفتن منی نکدی؟ من نکدم. زیاد چیخ زدم که از پشت گوسفند نرو. آدم قبول نکرد. هنوز در جای مین نرسیده بود که انفجار شد و تخت به پشت در روی زمین افتی. خوب شد که زخمی نشده. اینال باید از شمس و مالایش خانهش برسانیم. نه خلیفه سمندر. تو شمس از جای شور نده. من میرم پدر و مادرش صدا میکنم که بیاین اینجا. نه امید تا بری پدر و مادر شمس خبر کنی خدا نکرده وضعش دگام خراب نشه. پناه به خدا ما سر شانه مندازم بشو. خدا گفته طرف خانهشان میبرم. تو گوسفنداش گرفته از پشت ما بیا. بگرد باشه کال تو سر سایه مین نری. این دیوالای طبیله بیخی اوراق شده. خدا ناکده کدام روز سر ما نغلطه. هیچ کس در غمش نیست. خاله زرمینه دی دیوالای طبیله چی رو میگویی که خدا کلونگ ساختی؟ هیچ همیده. ما آمدم اینجا که طبیله را جارو کنم. ناق در جان جور خود شاخک شاندم. چطور در جان جورت شاخک شاندی؟ من نفهمیدم. کل سنگای دیوالا افتیده. دیوال بیخی چلو صاف شده. گفتم سنگای ریزه را دیش بزنم که محکم شوه. مگم خلاصی نداره. راست میگی خاله. دیوالای طبیله بیخی خراب شده. اگه جلوش گرفتن نشه داینده دیوالا خاد غلطید و کلان جنجال جور خواد کرد. کی دی خانه قدلسوز است که غم دیوال طبیله را بخوره؟ مجبور خودم دست به کار شدم. این کار که خودت میکنی هیچ فایده به حال دیوالا نداره. امیال هوا خوب است. باید است که غم دیوالا خوب اساسی خورده شوه. چه رقم اساسی غمش خورده شوه امیده؟ کاکا اکبر بگو که خاک گل سر قنبرگل سمرگل بیاره. باز خلیفه سمندر بطلبه که دیوالا را صحیح جور کنه.
وی امیده از کلی قنبرگل و سمرگل کایق خیر است که تا تپه برن گل و خاک بیاره. باید خود در کار پرتن خاله. کسی از بیرون نمیایه که بگیره خانه ما را جور کنه. زمستان میایه، صد جنجال است. گپت بجای است امیده. هر کس که گلکاری داره باید از کمیال دست بکار شوه. باز که هوا خراب شد و خنک زمستان آمد هیچ فایده نداره. اگه خدا ناکرده دیوال طبیله بغلطه تنها به طبیله ضرر نمیرسه. حیوانای بیچارام در هوای سر تلف خواد شدن یا زیر دیوال از بین خواد رفتن. راست میگی، حیوانات در زمستان کی طاقت خنک دارن. باید است که برشان یک سرپناه باشه که از خنک نگاهشان کنه. خودم مطور است تا جایی که ما دیدیم مثل آدما گوا و گوسپندام ریزش میکنه که اگه غمش خورده نشه از بین میرن. حال خوی سنگارا در جایایی که سولاخ شده بود زدم. مگم در فکر ازی هستم که چاره کار از بنیاد کنم. اما بهتر است که کتی کاکا اکبری گپ یاد کنی بازو کار ترمیم و جور شدنش شروع کنه. خوب گپ است. امروز یک کرات از سر زمینا بیایه برشی گپ میگم و قناعتش میتم که غم دیوالای طبیله را بخوره. السلام علیکم بابا. شکر که در خانه هستی و جای نرفتی. و علیکم سلام کریم بچه. دهی دل نارامی کجا دارم که برم؟ امیال بر زنگ میزدم. این خوب شد که آمدی بخیر. چرا دلت نارام باشه بابا؟ خدا ناکرده که دانگاه خونه نشده که ناق دل نارامی داری. چطور ندارم؟ نواسیم ناجور ما دل بیغم بیشنم. چطور بود فهمت؟ از پیش که چیز خوب شده یا نه؟ شکر است. مگم دکتر صاحب گفت که تا صحیح خوب شوه باید است که چند روز در کلینیک بستر باشه که غمش خورده شوه و دکترها زیر نظر داشته باشنش. ها امی که به جگرخونی جواب مدادی فهمیدم که نواسیم خوب نیست. خدا کنه که راو که جور شوه خانه بیایه. اگه نیزاره ترق بیشو. او خطا نشو بابا. حالی بخیر در کلینیک رسیده. انشالله که غمش خورده میشه. باز از روزای اول خود کده یک چیز بهتر است. خدا روشنی کنه که بخیر جان جور از کلینیک خلاص شوه. چشمم در چشم روشنش بخوره. باز اونو قاید دلم جمع میشه انشالله. اصل خود ناجوری فهیم من ملامت بودم بابا. اگه نه گپش در کلینیک نمیکشید. تو چرا ملامت باشی کریم؟ کدام پدر خوش است که اولادش ناجور شوه؟ های بابا. اگه من اول هوش خود از سر خود میگرفتم و فهیم کلینیک میرساندم حال سردش در بستر شدن نمیکشید. الو کریم، من دلم طاقت نمیکنه تا که نواسیم از نزدیک نبینم. خیر باشه بابا. انشالله که خوب شوه از کلینیک رسختش میکنن. باز خانه که آمد اما تو شکم سیر ببینش. نمیشه جان بابای خود. این امیال مرم کتت کلینیک ببر که چشمم در چشم نواسیم بخوره. دلم آرام شوه. رفتن تو ضرور نیست. باز آمد میشی. باز هوا گرم است. در او کلینیک 100 رقم ناجورا میاین. خدا نکرده در کدام جنجال نمانی. ما خو مجبور هستیم. خیر کریم. این چند روز میشه که فهیم از پیش چشمم دور است. هیچ غایت تو دور نشده بود. بسیار دد شده این پشتش. این قچارت نزن بابا. او نگفتمت که جور شوه. خود به خود رخصت شده میاییم. ما هم خوش نیستم که یک دقیقه در اونجا باشم. تو از دل من چه خبر داری کریم؟ از دستی که پریشان هستم. نه شو دارم نیروز. میگم خدای ناکرده فهیمه که چیز نشه. پشت قد تشویش و سودا نگرد بابا. امی قکو که فهیم از دوایت فراموش نکنی. خدا مهربانه. انشالله که زود خوب میشه. تباه و برباد شدیم خلیفه سمنده. بچم که شمس بچیم همینجا من زده یا کدام جای دیگه. البته بسیار زخمی شده که شانه کده می بردیش. الو خاک در سرم شده. بچیم چه تو بیدم و دود معلوم میشه. خدا میدانه که جور شده. بچه یک دانیم کاش که وقت تو مزده و زخمی میشدم. وارخطایی نکنید. نه تو نه ببو شمس. باش که من سر شانه دایش کنم. شم زخمی نشده. من بسیار دور انفجار کرد. اون یک گوسپند من کشت بس خلاص. تو شد خلیفه سمندر. خوب بگه نه که من از چونه و پونه گپ خبر شوم.
حال بیخی در جانم نمیفهمم. من در نزدیک تپه بودم که صدای انفجار در گوشم آمد. تو خود گفتم که خدا خیر کنه. باز چه مصیبت بود. ما هم در خانه صدای انفجار شنیدیم. در دلم گشت که خواه شمس بچه همونجاست. نشه که من زده باشه، چرا که گوسفندان رو به چراندن میبرن. خیر باشه. من شما که یک پای پیشترک رسیدم. مهربانی خدا دیدم که گپ کلان نیست، بلا بود و سرم یک گوسفند زد. با هم از بودی همی گپ سرکنده و پای کنده خود رساندیم. بیخی دل از دلخانه ما بر آمده بود. شکر که خودت از ما که در پیش رسیدی. ما خود از اول گفتم بتان که خطایی نکنین. هیچ جای شم زخمی نشده. حتما صدای انفجار ترسیده و ذوب کرده. درد و بلای دسر بابایت شمس بچیم. باش که ما ببینم چطور است. الله شکر نفس میکشه، زنده است لال باز. شکر زنده است. عمقه که به هوش بیه انشالله دیگه کدام جنجال نیست. اگر خدای ناخواسته زخمی میشد بازونو خواهد جگر خونی زیاد داشت. خدایا شکر که بچه ما را در حفظ خود نگاه کردی. حیران مانده بودیم که اگر خدای ناخواسته کدام رقم شوه چی خاک در سر خود باد کنیم. اینم یک بچه است و کل زندگی ما. خدایا تو مهربان استی. البته کدام پیاله و براستی در دست کدام آدم داده بودیم که بچه ما را چیز نشده. خدا نگاهوان است. این در دست ما شما نیست که یک آدم از مرگ بچ کنیم یا ناجوریش جور کنیم. خود خداوند میفهمه و کارش. بیشک بازم شکر میکشم خلیفه سمندر. باور کو که اگر دلپوری خودت نمی بود و بچه را بچشم خود نمی دیدیم دوی ما زار ترق می شدیم. خدا خیرت بده خلیفه سمندر که زودتر خود رساندی و ما را دل جمعی دادی. اگر نه خدا میدانه که چی حال می داشتیم. خب حال چی میکنیم؟ صبر میکنی که شمس به هوش بیایه یا میرین سون خانه؟ نه خلیفه سمندر، همه قکو که شمس در پشت ما بده. قرار میریم سون خانه. همون جگان شربت مربت میتومش که با حال بیایه. بگی خیر. بسم الله. اینال دل جا مرکت کو بخیر. خانه نو، زندگی نو. درامه رادیویی BBC. در دامنه تپه ماین انفجار نمود. سمندر با عجله آمده تا خود را از موضوع با خبر بسازد. امید باور خطایی اظهار داشت که گوسفند شمس را ماین پراند. خود شمس زخمی نشده ولی به حال به زمین افتیده است و هیچ حرکت ندارد. اکنون از غطای میشنویم که در مورد شمس به دلبرو چه میگوید. شمس بچیم، تو میگم جان آقایش صدای من میشنوی؟ شمس بچیم صدای تبکش. مادر صدقه تو را چی شده؟ چرا جواب نمیدی و تو زوف و بیال افتیدی؟ من خوب بیخی پوک خدا کم کردیم. کی بچه را چی شده؟ چرا گپ نمیزنه؟ مچم لال باز بچه ما چی شده؟ اگر نه خو کل جایش جور و تیار است. خدای ناکرده زخمی هم نشده که جایش خونخوار باشه. این چرا از خود بی خود است؟ گریان نکو غطای. شکر بکش که بچه ما زخمی نشده. اگر نه حال کدام سو سرگردان میگشتیم. خیلی چرا تو زوف و بیال افتیده و گپ نمیزنه لال باز. تو جگرخونی نکو، خدا مهربان است. انشالله که خوب میشه. تو بسیار واویلا میکنی. چطور واویلا نکنم لال باز؟ سونه بچیم که میبینم تخت سنگوار افتیده دلم در میگیره. شمس تو را میگم گله بابای خود چشمکای دواک و گپ بزن. تو را چی شده؟ چرا یکی و یک دم تو شدی؟
صدا را انداختی؟ نگی شمس خدا نکرده چیز شده؟ چیزی نشده، مگم از ساعت که از تپا آوردیش بیهوش و بیال افتیده. هیچ به حال نمیایه. حیران ماندیم که بچه من چی شده. خطایی نکو خطایی، شکر بکش که زخمی نشده. معلوم میشه که از اون صدا انفجار ترسیده که از خود بیخود شده. حوصله کن، انشالله گل بار جور میشه بچیم. با خو هرچی که برش میگم در گپ نمیشه. راستی خودت چطور خبر شدی خاله دلبرو؟ همین که از صدای انفجار من خبر شدم دویده آمدم که خبر شمس بگیرم که در خانه است یا رفته سر تپه. خیر ببینی، سلامت باشی خاله دلبرو. دایم در خوب و بد خودم میرسانی. شمس بچیم، صدای تا بکش و گپ بزن، اگر نیزارا کفک میشم. او خدا چطور شد بچیم گپ نمیزنه. یا کرده با تو نمانه لال باز. دهانتا بخیر واکن خطای. تو چی آل انداختی؟ یک کم حوصله داشته باش، انشالله به هوش میایه. خاک در سرم شد لال باز، از دانش قف میایه. نیک مرد بچیم. هیچ گپ نیست، آدم که بترسه قف از دانش میایه. تو تشویش نکن، جور میشه به خیر و دختر. غفور بچیم، پشت یک دوا قدیر کدی بیخی مرا پریشان ساختی. هی اما چی بگویم، من پشت دوا نرفته بودم. اول یک راست رفتم قریه. تو هم بلا کدی گلمی خود. بجای ازی که دوا بیاری دل بیغم رفتی قریه، اوجه چی میکدی؟ از تو چی پود کنم اما از روزی که گلمکای در کلینیک بستر است هر چقدر پیسه که داشتم خرج شد. حالی 1 روپیه خدا در جیبم نبود که دوا بخرم. از امی بود قریه رفتم که پیسه بیارم. راست میگی جانم خود. براستیم دی چند روز زیاد پیسه در دوا و دارو دیگه چیزا خرج شده. معلوم دار که آدم مفلس میشه. این خوب است که با تو معلوم میشه. اگر یک از باشه میگه چی خرج کردی. حال خدا کنه که امی روز آخر ما در کلینیک باشه و گلمکای رخصت شوه که بریم به خیر خانه. فکر نکنم که قزود رخصتش کنن. تو چی میگی اما؟ دیگه از بودی چی بسترش میکنن؟ حال خود گلمکای خوب است، چرا نگاش میکنن؟ گلمی خود، هنوز گلمکای دخترک صحیح جور نشدن. دکتر گفت تا که اشتو کمی جان نگیره باید است که زیر نظر دکتر در کلینیک بستر باشه. هر وقت که بخیر و جان خوب شد باز رخصتش میکنن. برای خدا همه یعنی که گلمکای اشتو که دیگان در کلینیک بستر میمانن؟ معلوم دار. حال من خو از دل خود نمیگم، چیزی که دکتر صاحبا میگن. مجبور استی که حوصله کنی تا که اشتوک خوب شوه، چرا که بسیار ضعیف است. اگه دی حالت خانه ببریش خدا نکرده میموره. والله چطور خواد شد. ما خو از دست رفتن و آمدن به کلینیک و دوا خریدن بیخی در بینی رسیده. بازور چی میکنی که در این وقتا از کاروبار دکانم پس مانده. بچم که چی خواد کدام؟ راست میگی گلمی خود، چی کنیم دیگه، چاره نیست. اینه مهم چند روز میشه که از خانه و زندگی خود بیخبر هستم. ناچار که تیر کنیم تا که دخترکت خوب شود. ایتو نمیشه اما تا کی در کلینیک برو بیا کنیم. از کاروبار زندگی میمانیم. از ما میشنوی یک کرت کدی گلالای گپ بزن که گلمکای رخصت کنن. جانمی خود، از دست گلالای چی میآید؟ یک کرت بخشت گفتم که دکتر اجازه نمیده. تو مقور خطایی نکو، بان که دخترک جور شوه. خانه رفتن آسان است. او غافل، لوبیا را که میچینی به خیالم که قصد داری برای سبا چاشت پختش کنی. نه کاکا، چی میگی؟ تا سبا چاشت بسیار وقت است. لوبیا را برای شو میچینم که ترک دوانم. کت من مذاق نکو او غافل. لوبیا را که حال تر میکنی تا شو او کش نمیکنه و سخت میمانه. ایره بگو که برای شو چی پخته میکنی؟ مذاق نمیکنم کاکا، همین پیشترک نان چاشت خوردیم. تا که شو میشه یک عالم وقت است. برای لوبیا پخته کردن دیر نشده. صحیح سو غافل که پیشتر نان چاشت خوردیم. مگم ما میخوایم که نان شو زود پیش از این که تاریکی شو تیار کنی. نان
نان شو چرا پیش از تاریکی جور کنم؟ این حال بخیالم که خودت کتم مذاق میکنی. مکت تو غافل مذاق نداره. همی که گفتم نان شو پیش از شام برای ما تیار کو بگو خو. نان خود تیار میکنم، مگم دایی ایران هستم که چرا پیش از شام میخوایی نان شو بخوری؟ سابق خود بعد از نماز شام نان میخوردیم. دیگه ای که تا او وقت گلخان و سمیع‌الله هم از بیرون نمیاین. مرا به گلخان و سمیع‌الله غافل غرض نیست. نان مرا تنهایی بیار. صحیح است که سابق نان بعد از شام میخوردم، مگه مال دلم میشه که پیش از شام بخورم. یک پرسان و سوال نداره دیگه. نه کاکا، گپ دل نیست. حتما در پشت ازی که نان تا وقت میخوری کدام گپ است؟ ولی قشلگیره از کیفت را یاد گرفتی او غافل. بعد از نماز شام میرم خانه یک رفیقم میمان هستم. نه، من خو میگم که در زیر کاسه کدام نیم کاسه است. اگه خانه کسی میمان هستی چرا نان در خانه میخوری کاکا؟ خیزو میمانی چی فایده؟ او غافل، از کیفت را تو قاضی شدی و از من تحقیق و پرسان میکنی. حدت بشناش دیگه. من کدام مطلب نداشتم، اما تو برم سوال پیدا شد. خیر از خفه نشو خان کاکا. او غافل، به جای سوال کردن زود دست شور بتی و نان شو تیار کن که سر من آورد نشه. صحیح است، من کوشش خودم میکنم که نان شو پیش از شام بر خودت تیار کنم. السلام علیکم. و علیکم سلام گلاله، مونده نباشی. زنده و سلامت باشی. چرا تو پریشان و جگرخون معلوم میشی؟ از خاطر فهیم بسیار پریشان هستم. هیچ نمیفهمم که بچه را یکی یک دم چی شد. چرا؟ فهیم باز چی شده که تو را پریشان ساخته؟ امروز فهیمه که کلینیک آورده بودن، آجل بسترش کردیم. طفلک بسیار شدید مریض است. راست میگی؟ وضعش بسیار خراب بود؟ از بوده کدام ناجوری بسترش کردن؟ بیچاره سوی تغذی است، هیچ فکر خود به خوراکش نگرفتن. سوی تغذی دیگه چه رقم ناجوری است؟ یعنی که از ناخوراکی تو شده؟ این ناجوری از ناخوراکی پیدا میشه. شاپیرای بیچاره شیر نداشته که برای فهیم بده، او طفلک هم سوی تغذی شده. ای شاپیرای که از بیغوری بی‌پروایی سرد فهیم تا شفاخانه رسیده. راست میگی، مادر و پدر باید بسیار متوجه خوراک اولاد خود باشند که خدا نکرده مثل فهیم سوی تغذی نشن. ولی این ناجوری که فهیم گرفته چه رقم نشانی ها داره؟ نشانی های شمیست که طفل بسیار لاغر میشه، وجودش خشک میشه، حتی پوستش خشک میشه. از طرف دیگه شکم طفل بیرون میبرایه و بسیار بیشیمه میسازش. خیلی این ناجوری بسیار خراب بوده. خدا خیر فهیم پیش بیاره، با خیر شفا بتش. آمین. خب بازم خوب شد که زیاد دیر نشد و کلینیک آوردنش. ما بعد از شنیدن گپای تو بسیار پریشان شدم. میره بگو که ناجوری خوب شدنی است یا نه؟ خوب شدنی است. امی که فهیم کلینیک آوردن، دکترها زود برای سیروم و دوا دادن و مراقبتش شروع کردن. خدا کنه که زود خوب شوه و از کلینیک به خیر رخصت شوه. خدا دکترها را خیر بده. اگه می کلینیک نمی بود مردم بسیار سرگردان می شدن. همین مریضا دش خورده میشه. راست میگی، کم بود کلینیک و دکتر در یک منطقه کلان جنجال است و یگان و خطا انسان ها میمرن. این خو واقعیت است. راستی همراه فهیم در کلینیک که پایواز است. مادرش از شاپیره. باز کریم هم زود خبرشو نمیگیره که چیز کار نشه یا دکتر کدام نسخه نده برش. خانه نو، زندگی نو. درامه رادیویی BBC.
غفار میخواست تا گلمکه و طفلش به زودی از کلینیک رخصت شده و به خانه خود بروند. عابده خواست او را بیجا خواند و به غفار فهماند که تا بهتر شدن صحت طفل دکتر اجازه رفتن به خانه را به آنان نمیدهد. حال میشنویم که اکبر پسرش قنبرگل را غرض کدام کار نزد گلخان میفرستد. کولی اوها درای گم خوده. او بچه قنبرگل ایگه و قلبهی رو چطور تیله و تنبک دولی آوردی؟ دمو طبیله بیرون بستش کده بودم. سعیس آقا که در طبیله بیرون قلا بود، مگه مال از اونجا سایه رفت و هفته و ترق آمده بود سرش. اگه نمی آوردمش گرمی وضعیتش خراب میکرد. آخو خی او تو که از خوب کدی که آوردیش. ما کسو نگه و دیدم طبیله داخل قلا یادم آمد. چرا؟ طبیله قلا را چی شده که یادت آمد؟ او بچه تو هوایی وارستی قنبرگل. اون سلاخای دیوالش ندیدی؟ کلش غار غار شده. اگه غمش خورده نشه آستا آستا خواد غلطید. ایره خو راست میگی آقا. دیوالای طبیله بیخی خاکریز شده. باید از که چارهش کنی. وا بچه جونا در جایش. من موی سفید چارهش کنم و تنهایی خو نمیشه. باید از که تو سمرگلم کتیم بازو بتین. اگر نه جور کردن کل دیوالا از زور ما بالاست. چی رقمی کمک کنیم آقا؟ ما خود نه گلکار هستیم و نه دستورش میفهمیم. ببینه که در مغز گپ نمیرسی. این تاثیری به تجربگیت است. ما گلکاری تو را کار ندارم او بچه. تو همه قبکو که اکره تا ده پایان بریو کت گلخان گپ بزنی که کمک کنه. عجب گپایی میزنی آقا. گلخان بابا دیدی والا طبیله ما چی غرست. باید از خودت که خلیفه سمندر گپ بزنی که بیای او غم جور کردن دیوال طبیله را بخوره. او خو سعیس معلوم دار که غیر از خلیفه سمندر دیگه کسی کار نمیتانه. خلاص دیگه من چی کنم که پیش گلخان برم؟ سرم خنده خواد کرد که از بوده دیوال طبیله پیشش آمدیم. تو خود بردی گفتن با آن مرا او بچه که من چرا تو رو پیش گلخان روان میکنم؟ من خو هیچ نفهمیدم. این گپت مثل عزیز که آدم برنج کار داشته باشه مگم برای خریدنش دکان بودوزی بره. نه خوبی بیانه اما نادیده موزه از پای میکشی او بچه. تا همیال دست گپ نرسیدی. گمش کو آقا. حالا همو اصل گپ خودت بگو که دل ما جمع شوه. ناخ آزارم میتی. آزارت نمیتم قنبرگل. من میگم پیش از این که گلکار خبر کنم باید است که گلخان یک ترکتور گل بیاره. تو را از امو بوده پیش از او روان میکنم که بگویی برش یک ترکتور گل بیار. خو بیا سپرد به خدا. من میرم. اگه گلخان وقت داشته باشه ای کارم میکنه. اوف الله آفرینه تو بیغم شیشتی. البته بوی دماغت نمیره. چطور نمیره گلالای خود؟ میفهمم که بسیار بد بوی است. چاره نیست. فهیم یک رقم شکم رو است که پرسان نکو. تو باش کمی کلکین آواز کنم. گمش کشا پیرای اشتبداری خوی رقم نمیشه. باید است که درسته نگاه کردن فهیم که بیغوری نکنی. تو چی میگی او خور؟ ما چی بیغوری کردیم؟ این شب و روز که شیشتیم. از دست که هوشم سن فهیم است خود بیخی از یاد برده. همیال پیش از آمدن خودت قصد داشتم که کالاگکارش بدل کنم. صحیح است. مگم از این باد بسیار روشته بگی. یک ذرام غفلت نکنی و فهیم صحیح نگاه کنی. نشه که ناجوریش بیخی زیاد شود. اما تو میکنم. اینو بگو که چی رقم نمانم ناجوریش پیشرفت کنه؟ فقط متوجهش باش که از میکروب و چتلی دور باشه. و شیر غذایش با وقت و وادهش بتی. سعیز گپایت در گوش میگیرم. نگفتی که چی قاید رخصت میشیم و سون خانه میریم؟ هر واده که فهیم صحیح خوب شد دکتر خودش رخصتتان میکنه.
الو خدا کنه که بخیر بچگکم خوب شوه. راستی سوی تغذی چی رقم ناجوریست؟ سوی تغذی از ناخوراکی پیدا میشه. اگر مادر روش خود از سن طفل خود نگیره و درست نگاه نکنه بسیار خطرناک است. این یگان وقت طفل از بین میبره. خیر ببینی که گوش ما کدی. من خدا قگپا نمیفهمیدم. اما تو بود که در روزای اول ناجوری فهیم کلینیک ناوردین. اگه سر وقت میرساندینش ناجوریش قضیات نمیشد. خیر باشه، از این بعد باید صحیح هوشت بگیری و بیغوری و غفلت نکنی. هی گلالای خور، اون خبر داری که دمخ آقای تو چی حال داشتیم؟ ما خب بدسته بیغوری نکدیم، از ناداری و مفلسی کار شده. میفهمم، هر رقم که بود باید از نمیماندین که فهیم ناجوریش به این سرعت میکشید. اگه من خوراک صحیح میداشتم و شیرم کم نمیشد فهیم به این مرض گرفتار نمیشد. اگم در گور ناداری. میفهم شاپیره که کریم بیکار و خودتان کدام عیب نداشتی. معلوم دار که اما تو حالت میای سرادم. راست میگی، من ملامت نیستم گلالای. هرچقدر که کریم گفتم گپ در گوشش نرد. تا که درماند و نسیم خیر ببینه کتش کمک کرد. خب این دفعه خو یک چاره شد. مگه آینده بسیار روشتان نبگیرین که دسته طفلتان کوتاهی نکنین. السلام علیکم غفار، مانده نباشی. و علیکم سلام. زنده باشی خلیفه سمندر. بخیالم که پشت سودا آمدی. راستی این وقتا معلوم میشه که در کسی دکانداری نیستی. خواه پیسه دار شدی. ما و پیسه یار خلیفه سمندر تو هم چی گپایی میزنی؟ خیلی چرا دکان وانه میکدی؟ ما چند کرد پشت سودا آمدم دیدم که دکانت بسته است. خیال کردم که قصدی بسته کردی و نمیخوایی که دکانداری کنی. نه بابا، قصدی چی و کار چی؟ از ناچاری دکان بسته کرده بودم. خیلیت خوب بود. نیک از کدام کسی قرضال هستی و پشتت برداشته. از امو درک دکان وانه میکدی که گیر نبیایی. او گپا نیست خلیفه سمندر. از تو چی پود کنم؟ ایالداریم در کلینیک بستر بود. خانه یک دخترک شد. از او خاطر در کلینیک سرگردان بودم، نتانستم که دکان وا کنم. خو خیلی مبارک باشه. خدا بانش و آل صالح کلان شود. زنده و سلامت باشی. خیلی خودت کلونگ کارای خانه بودی که نتانستی دکان وا کنی؟ نه، کاش که در کار خانه کلونگ می بودم. شب و روز در کلینیک پیراداری میکردم. مقصدت نفهمیدم غفار. در کلینیک دیگه چرا پیراداری میکردی؟ دخترک که شده بود یک راست میامدین خانه؟ اینطور از خلیفه سمندر که دخترک ما پیش از وقت به دنیا آمد. بسیار ضعیف و خورترک است. باز دکتر صاحبا او را در ماشین مانده بودن که کمی جان بگیره. از امی خاطر ایالداری ما نماندن رخصت شود. بازم مجبور بودم که در کلینیک باشم، چرا که یگان دوا موا و دیگه چیزا کار میشد. خوب کردی، باید است که میبودی. راستی ایالداری از کلینیک رخصت کردن یا نیک حالیم در کلینیک بستر است؟ نه بابا، حالم در کلینیک بستر است. تا که صحیح جور نشن هموجه می باشن. خیر باشه، تو چرت نزن. خدا بخیر جورش کنه که بخیر به سلامت خانه بیاین و بازمان شیرنی بتی، چرا که بعد از سالا خدا سرت روشنی کده. دختر شیرنی نداره خلیفه سمندر. اگه بچه می بود یا گپه. این گپت خوشم نامد غفار. کبر نکو، اولاد دختر و بچه نداره. شکر بکش، هر دوش داد خداست. یارا ملک صاحب آدم خان تعریفت نشه. خودت بسیار یک آدم طالبمند و خوش قسمت هستی. او غفور بس فهمیدی که از مقصدت نفهمیدم فتح خان. سوچ بگو که ده چی کار طالع کردیم که یه گپه میزنی؟ ندمی کندن تپه او غفل. تو سیکو چطور فکرت رسیده که این تپه چیزای قیمتی و قدیمی داره و در کندن شروع کردی؟ باز نام خدا چقدر خوب کارهایت پیش میره. من که میبینم یگان چیز به دست خواد آوردی.
بس فهمیدی که از مرا ملک آدم خان میگن. ملک آدم خان در این کارا پخته تجربه دارم و خوب خاکشناس هستم. جایی که چیزای قیمتی و قدیمی داشته باشه بخش ما از دور معلوم میشه. با سر مرا خب مار نکسیده که یک نفر در کار بگیرم و پیسه بتم و ناق هر جای از سرشان بکنم. مام خو ناق تعریف نکردم و غافل میفهمم که آدم تکله هستی. ملک صاحب، او ملک صاحب، چی گپ است مجید؟ بخشت خوشخبری آوردم. بس فهمیدی که از جار نزن که حال کل قریه را سر ما خبر میکنی. روشو بگو که خبر خوش چی است؟ حصول تپره که کارگرها میکندن یک ناشاپی صندوقچه برآمد. اوه ای تو چی میگی مجید؟ راست میگی؟ آه. بس فهمیدی که از خالی بود یا که در مابینش چیزی داشت؟ میفهمی ملک صاحب، در مابینش یک تکه سکای قیمتی است. صندوقچه تادان پر است. سالش که سیل میکنی حیرت میری حیرت. میگن نه که جوینده یا بنده است او غافل. خامخا او سکا بسیار قیمتی است. من خو میگم که باید از تو صندوقچه در یک جای صحیح ورداشته شود که کس نفهمه. بس فهمیدی که از معلوم دار که در جای صحیح ورداشته شود. اگر کس خبر شود باز کار ما خراب میشه. سکا بسیار قیمتی معلوم میشه. من که فکر میکنم در وقت فروختنش خوب پیسه به دست میآید. مگم دفعتا فروختنش غلط است او غافل. باید است که ورداشته شود. بس فهمیدی که از قنات از فتح خواه. مدقات انتیک فروشا زیاد اندیوالا دارم که کلشان کاروبار فروش مالای انتیک و قدیمی را میکنن. انشالله از بودی چیزایی که به دست آوردیم کدشان گپ میزنم. باز اونا بخشی مگرا و چارهش نشان میتن. تو چرت نزن. سعیز ملک صاحب، آلی صندوقچه را در کجا ببریم؟ بس فهمیدی که از در کسیش نشو مجید. مکت خود میبرمش. یک جای صحیح برای همین مالا جور کده میوردارمش. ملک صاحب ما خود سرت اعتبار میکنیم. مگم بازه تو نشه که خدای ناکرده در حق ما خیانت کنی او غافل. بیغم باش.